عروسی بود. صدای آهنگ و بوق ماشینا حسابی فضا رو شاد کرده بود. داد زدن عروس و دوماد اومدن. جفتشونم قشنگ شده بودن. ته کوچه رو نگاه کردم. 3-4 نفر انگار برعکس همه حالشون خوب نبود. یه موتور بود و 2 تا پسر ترکش. پسر پشتیه به عروس نگاه میکرد و حرف نمیزد. یه ماشینم بود 2 تا دختر توش بودن. جفتشون گریه میکردن ولی یکیشون زار میزد. گوشمو تیز کردم. شنیدم به رفیقش میگفت آخه ببینش چقدر کت و شلوار دامادی بهش میاد. دیگه از اون روز تا حالا عروسی که میبینم تنم میلرزه واسه 2 نفری که قرار نابود شد. آرزوم بود که ببینم تو رختای سفیدی